سلام با تحول خوش آمدید. در بحبه‌های جنگ صلح و تحول و تأخیر در کشور قرار است شورای امنیت سازمان ملل متحد فردا در مورد وضعیت افغانستان جلسه برگزار کند. این نشست در حال برگزار می شود که وضعیت سیاسی، اقتصادی، امنیتی و حقوق بشری در حال سقوط است و در کنار این نگرانی از یک جنگ تازه در کشور بالا گرفته و منطقه هم نگران بی ثبات شدن است. در برنامه تحول امشب با مهمانان در این مورد گفتگو میکنم. آقای سید جواد سجادی، کارشناس رابطه بین الملل از ایران با ما وصل است و آقای سمنگانی، انعام الله سمنگانی، معاون سخنگوی امارات اسلامی قرار بود در استودیو با ما حضور پیدا بکنه، اما در دقیقه 90 اونا جواب رد دادن و آقای عبدالواحد حکیمی، استاد پوهنتون و آقای رابطه بین الملل در استودیو مهمان ماست. بس را با سجادی صاحب آغاز میکنم. سجادی صاحب سلام، به بس خوش آمدید. عرض ادب دارم خدمت شما، سلام دارم خدمت بینندگان و مهمان حاضر در برنامه. سلامت باش. قرار از فردا نشست شورای امنیت سازمان ملل در مورد افغانستان برگزار شود. چگونه میبینید؟ در این رابطه باید عرض بکنیم که ما هنوز دستورالعمل یا آجندای شورای امنیت سازمان ملل را نمیدانیم، اما با توجه به نشست های قبلی در مورد افغانستان، از نشست های قبلی میتوان این گونه استنباط کرد که نشست فردا در مورد اوضاع جاری افغانستان هست. افزون بر این نشست و خروجی اون و برایند اون، بیشتر انفعالی، غیر ابتکاری و توصیه های اخلاقی خواهد بود و عملا یک گام محکمی در رابطه با تعیین سرنوشت و مسائل مهم افغانستان برداشتن نخواهد شد. ما میدانیم که در شرایط فعلی وضعیت اقتصادی، وضعیت امنیتی، وضعیت سیاسی در شرایط خیلی دشوار هست. در نتیجه شورای امنیت از امارات خواهد خواست که باید یک حکومت فراگیر با پایدارهای وسیع تشکیل بدهد، باید با تروریسم مبارزه بکند، باید حقوق بشر را به رسمیت بشناسد و به اون اهتمام ورزد، باید حقوق اقلیت ها را به رسمیت بشناسد، باید به حقوق زنان احترام بگذارد و افزون بر اون دستاوردهای 20 ساله گذشته را باید توجه داشته باشد. ما میدانیم که این مطالبات کشورهای منطقه و فرامنطقی است. ایران، کشورهای مانند ایران، پاکستان و عمدتاً روسیه بارها و بارها بر حکومت فراگیر و مبارزه با دهشت افغانی تأکید کرده. یعنی در واقع کشورهای روسیه، ایران و امثال هم بیشتر این دغدغش همین دو تا مسئله است: یک حکومت فراگیر باشد و دیگر اینکه امارت باید تلاش خود را به خرج بدهد تا با گروه های پیکارجوی بین المللی یک مبارزه قاطع را به عمل بیاورد تا کشورهای منطقه را دستخوش تحول نکند. اما کشورهای غربی به این بسنده نمی کند. یعنی در عین حال که اونها از امارت می خواهند که باید یک حکومت فراگیر تشکیل بدهد، باید با گروه های حراس افغان مبارزه بکند، ولی به این بسنده نمی کند و افزون بر اون مسائل حقوق بشری، مسائل آزادی بیان، مسائل آزادی عقیده و حقوق اقلیت ها و حقوق زنان را توجه دارند و از امارت می خواهند که به اینها در واقع توجه بکنه و عملا در واقع یک حکومت فراگیر تشکیل بدهد. بنابراین با توجه به این موارد، نشست فردا هم حول محور همین مسائل خواهد بود. ما میدانیم افزون بر این که مسائل اقتصادی در افغانستان، با توجه به این که امارت شروط جامعه جهانی را هنوز جامعه عمل نپوشانده و اونها را قبول نکرده، در نتیجه وضعیت اقتصادی در وضعیت مطلوب قرار ندارد و مردم در حال مهاجرت هست و علاوه بر اون مقدار پول افغانستان در بانک های خارجی هم بلوکه شده و توقف شده. در نتیجه اگر طالبان گام های اساسی را بردارد و یک حکومت فراگیر و همشمول تشکیل بدهد،
و به حقوق بشر و حقوق زنان توجه بکند، این که در مقابل جامعه جهانی هم یک گشایش را در رابطه با حکومت طالبان ایجاد بکنه بعید نیست، و در واقع کلید این مشکلات، کلید حل این مشکلات در دست امارت هست. پس امارت نمیتواند با مباحث ذهنی در واقع مشکلات را حل بکنه، در نتیجه باید گام های عملی را در رابطه با مسائل اساسی برداره. درست، و یک از وظایف اصلی سازمان ملل هم امنیت جهانی است. شما میگین که این نشست ها نمیتونه یک گام محکم و بزرگ در مورد افغانستان باشه. چرا این قسم فکر میکنید سجاد حسین؟ ببین، فرمایش شما کاملا دقیقه. ببینین، شورای امنیت 10 تا وظیفه بسیار اساسی اختصاصی داره و 4-5 مورد وظیفه اشتراکی با مجمع عمومی داره. یکی از وظایف بسیار مهم شورای امنیت حفظ صلح و ثبات در جهان هست و افزون بر اون توصیه به روش‌های مسالمت‌آمیز و صلح‌جویانه است. ولی با توجه به این که ما می‌دانیم کشورهای غربی عملاً در واقع از افغانستان خارج شده، در نتیجه اونها فاکتور عملی که در رابطه با صلح و ثبات در افغانستان در واقع ملاک باشه و مورد نظر باشه روی دست نخواهد گرفت و تنها به همین مباحث اخلاقی بسنده خواهد کرد. تشکر. تشکر سجاد صاحب. حکیمی صاحب، شما چه فکر میکنید؟ خیلی فکر میکنند که برگزاری چنین نشست ها در وضعیت فعلی به این معناست که جهان متوجه وخامت اوضاع افغانستان شده. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و خدمت مهمان حاضر در جلسه ما آقای سجادی و بینندگان محترم تلویزیون، خدمت عرض شود که در حقیقت جامعه جهانی و جهان در کل بهای 20 سال اشتباهی که در افغانستان مرتکب شده بودن دارن میپردازن. یعنی به این معنی که در 20 سال گذشته افغانستان داشت به صورت همچی یک وضعیتی در حرکت بود، اما نه تنها که کشورهای منطقه و نه تنها که در درون افغانستان، بلکه حتی سازمان ملل متحد و آمریکا و از جمله مثلا مؤسسه سیگر بارها بر افغانستان میگفتند که افغانستان اولین کشور یا سومین کشور فاسد جهانن، اما هیچ زمانی راه حل بر این مشکلات ارائه نکردند، فقط به ارائه گزارش از فساد و نابسامانی در نظام سیاسی گذشته افغانستان بسنده کردند. این نشان دهنده ای بود که یک روز افغانستان باید دچار همچی یک وضعیت شود. اما آنچه که امروز قرار است جامعه، سازمان ملل و کشورهای منطقه و جامعه جهانی نسبت به افغانستان در شورای امنیت سازمان ملل تشکیل جلسه شود، دقیق همون صحبتهایی است که آقای سجادی اشاره کرد. یعنی جهان متوجه شدن، متوجه اشتباهی گذشته خود بود، اما دوباره هم متوجه شدند که در افغانستان داره یک بحران سیاسی، اقتصادی، بشری در حال وقوع هست و برخی از این بحران ها حتی از کنترل هم اگر بهش توجه نشه ممکنه خارج شوه. به این اساس است که اینا تلاش میکنه که بتانه با ارائه توصیه های اخلاقی، با ارائه یک سلسله مسائل طالبان را وادار کنه یا امارت اسلامی را وادار کنه که با در نظر داشت مراعات حقوق بشری و مسائل مثلا حکومت همشمول و اینچینی بتواند زمینه جلوگیری وقوع همچک بحران را در افغانستان فراهم جلوگیری کنه و از طرف دیگه بتواند تا مقدمه برای یک حکومت مشروع و قابل قبول برای کشورهای منطقه و جامعه جهانی در افغانستان فراهم کنه. به این اساس است که امروز ما میبینیم یک موضع تقریبا مشترک، یک موضع واحد امروز نسبت به وضعیت کنونی در افغانستان شکل گرفته. تمام جلساتی که نسبت به افغانستان پس از فرار اشرف غنی 3-4 مورد جلسه صورت گرفته، مثلا در مسکو جلسه بوده، در قطر جلساتی بوده، همه تأکید کردن بر
مسائل حقوق بشری تأکید کردند، بر حکومت همشمول تأکید کردند، بر مسائل رعایت مسائل اقتصادی و فرهنگی تأکید کردند. اینا مسائلی بودند که نه تنها کشورهای منطقه، جامعه جهانی، سازمان ملل و تمام کشورها دارن به این تأکید میکنن و این نشان دهنده است که داره یک موضع واحد و یک دیدگاه واحد حداقل نسبت به وضعیت اینچنینی افغانستان شکل گرفته. اما این دیدگاه ها تا چه وقت میتونه به تبدیل به حالت عملی شود و به صورت عمل تبدیل شود تا بتونیم در افغانستان از وضعیت اینچنین ما برایم؟ به نظر میرسه که باز هم با در نظر داشت وضعیت افغانستان باز هم ما راه دور و درازی در پیش داریم. بسیار خوب، کاش آقای سمنگانی هم حضور پیدا میکرد که تا از اونا ما میپرسیدم که نسبت به این نشست چگونه میبینه، آیا خوشبین است یا نیست. ولی اگر میشه شما جواب بدین چگونه میبینین بینش از زمانی که بحث اخلاقی رو لحظات پیش آقای سجادی اشاره کرد، زمانی که نمیتونه نشست ها گره کور مشکلات افغانستان رو باز کنه چرا برگزار میشه؟ هرچند شما میگین که فعلا یک مقدمه شده برای اینکه جهان دیدگاه واحد داشته باشه در مورد افغانستان. ببینین هر بحرانی که در کشورها به وجود میاد یا به خصوص تغییر نظام ها به وجود میاد، به این اساس است اولین مرحله ای که کشورهای منطقه میخواهد بیازمایه دیدگاه کشورهای رقیب و همسایه دیگه. برگزاری چنین جلسات در عین حال که میتونه مقدمه شوه برای اینکه بتونه مشکل حل کنه، بیشتر میتونه دیدگاه های دیگه کشورها را بدانند که دیگه کشورها نسبت به وضعیت کنونی در افغانستان چی دیدگاه های میتونه داشته باشه. این یک مسئله. مسئله دیگه است که نه تنها که مسئله اخلاقی است که آقای سجادی اشاره کرد، بلکه یکی از وظایف شورای امنیت سازمان ملل متحد نسبت به امنیت و صلح در جهان برگزاری حداقل کار برگزاری چنین نشست هایی هستند. خب سازمان ملل متحد شاید تلاش کنه، شورای امنیت شاید بتونه تلاش کنه از یک طرف یک هشداری باشه برای کشورهایی که دخیل در قضیه افغانستان هست و از طرف هشداری باشه برای امارت اسلامی و همچنین تلاش خواهد کرد بتانه یک دیدگاه واحد را نسبت به وضعیت افغانستان به وجود بیاره. توجه داشته باشین که امروز آمریکا و برخی از کشورها نسبت به وضعیت کنونی که در افغانستان هست نگرانند. نگران به این معنا، نگرانی ازی داره که مبادا در افغانستان دوباره یک بی‌ثباتی و ناامنی شکل بگیره که این بی‌ثباتی و ناامنی فردا دامن کشورهای فرامنطقه‌ای را نیز بگیره. به این اساس است که اینا تلاش میکنه تا همچی یک دیدگاه های واحد شکل بگیره و از طرف دیگر تلاش میکنه که بتانه قناعت یا فشاری بر امارت اسلامی وارد کنه. تشکر. تشکر حکیمی صاحب. سجادی صاحب، زمانی که این نشست ها نمیتونه به نفع افغانستان باشه یا افغانستان را نجات بده از شرایط فعلی، ما در یک وضعیت سردرگمی قرار داریم، بحث مشروعیت سیاسی، بی ثباتی اقتصادی و بحث یک جنگ دیگر که حالا بحث داعش و القاعده مطرح میشه بوش به مشام میرسه، اگر نشست های شورای امنیت نمیتونه یک از این نشست ها را حل بکنه پس چرا برگزار میشه؟ دیدگاهش ما چیست؟ سوال خیلی خوبیه. من تا قبل از اینکه من به این پرسش پاسخ بده هم اجازه بدهید که در مورد و اشتباهات جامعه جهانی در گذشته کمی وضاحت بدهم. ببینید این دیدگاه در بین از نخبگان و ایلیت جامعه و حتی مردم عادی وجود داره که گویا جامعه جهانی در گذشته اشتباه کرده. ببینید جامعه جهانی که نمیآید برای ما حکومت بکنه، برای ما دادگاه تشکیل بده، برای ما قانون بنویسه، برای ما انتخابات برگزار بکنه و سلامت انتخابات تضمین بکنه یا دادگاه‌های برای فساد تشکیل بدهد. بنابراین ما نباید، یعنی جامعه افغانستان نباید اشتباهات خود را یا برخ خود را به بام جامعه جهانی بندازه.
اگر اشتباهات کرده جامعه جهانی، تنها اشتباهش همین بوده که مرکز تروریسم، مرکز تولید تروریسم که پاکستان بوده، یک اقدامات همه جانبه و مثمر ثمر را در قبال تا پاکستان در پیش نگرفته و این کشور را تحت فشار قرار نداده و یک سیاست کجدار و مریض را در قبال این کشور اعمال کرده. اما در قبال افغانستان به نظر میرسه که ما در محور توجه جامعه جهانی بودیم. جامعه جهانی با گشاده دستی ما را حمایت کرد تا ما یک نظام دموکراتیک داشته باشیم، تا ما جامعه مدنی داشته باشیم، تا ما آزادی بیان داشته باشیم. اما ما متاسفانه این ظرفیت را نداشتیم. تنها حکومتگران در اینجا مقصر نیستند، اونها هم مقصر هستند، الیت جامعه هم مقصر هستند، جامعه مدنی هم مقصرند، یعنی و حتی مردم هم مقصرند. ببینیم وقتی که معاهده دوحه امضا شد، شما 4 نفر را یا 1 نفر را ندیدین که در خیابان برآمده باشد و فریاد زده باشد که حق سرنوشت من قابل معامله نیست. پس ما نباید برف خود را روی بام جامعه جهانی بندازیم و حداقل یک سوزن به خود بزنیم که باید آگاه شیم. اما در رابطه با نشست سوال شما باید عرض بکنم که ببینین یک مسئله توانمندی مسئولیه، یک مسئله توانمندی هست، مسئله وظایف هست و یک مسئله عمل هست. این که شورای امنیت به عنوان بازوی اجرایی سازمان ملل متحد دارای اختیارات گسترده است و این اختیارات البته در موارد میتواند مثمر ثمر واقع شود و حتی شورای امنیت میتواند متوسل شود به قوه قهریه تا در یک جایی که صلح و ثبات جهانی در مخاطره انداخته میشه علیه او اقدام بکنه. این یک گپ است، اما اینکه چه کارهایی را میکند و چه اقدامات را روی دست میگیرد این سخن دیگر است. ببینید جامعه جهانی از این نشست ها برگزار میکند، در واقع توصیه های خودش را انجام میدهد، حرفای خودش را میگوید و تا حدودی به معضلات اشاره میکند و احیانا اگر کارد به استخوان رسید اون وقت ممکن است اقدامات دیگر را روی دست بگیرد. اما در شرایط فعلی به نظر نمیرسد که جدای از مباحث اخلاقی و توصیه های مسالمت آمیز کار را انجام بده و معضلات را گوشزد میکنه تا کسانی که قدرت را در دست دارد به این معضلات توجه بکند و اون معضلات را حل بکند و امارت که الان به صورت دوفکتو قدرت را در دست دارد، کلید حل مشکلات هم در دست امارت هست. یعنی خیلی مشکل نیست، همینی که در واقع امارت یک حکومت همشمول با قاعده های وسیع را به وجود بیاره، حقوق اقلیت ها، حقوق زنان و آزادی بیان را به رسمیت بشناسه و از در مواردی که برخی افراد خودسر مبادرت به اعدام های خودسرانه و محاکمه های صحرایی می کند اینها را جلوگیری بکنه، خب اون وقت در واقع زمینه هموار میشه برای اینکه جامعه جهانی هم در قبال این حکومت یک اقدامات سازنده ای را در پیش بگیره. پس بنابراین این که جامعه جهانی یک اقدامات سازنده و گشاده دستی را در پیش رو بگیرد، این مبتنی هست بر یک سری اقدامات که طالبان او را انجام بدهد و یک سری شرط شروطی که طالبان باید اون را برآورده بسازد. درست، ولی مواردی که شما اشاره کردین سجادی صاحب، در 3 ماهی که از حاکمیت امارات اسلامی میگذره تا هنوز تحقق پیدا نکرده. موارد خیلی خوبی را اشاره کردین در مورد حقوق بشر، در مورد محکمه های صحرایی، ولی ما فعلا شاهد یک فاجعه در افغانستان هستیم، در حوزه سیاست، در حوزه فرهنگ، اجتماع و همچنان در حوزه اقتصاد. فکر نمیکنید که حالا کارت به استخوان رسیده، باید شورای امنیت سازمان ملل اقدامات سازنده را روی دست بگیره؟ ببینید الان در واقع تقریبا ما در اوایل تابستان بود که نیروهای بین المللی و آمریکایی از افغانستان خارج شد و الان اگر ما در ظرف این 2-3 ماه منتظر باشیم که باز هم اینا بیا متوسل به قوه قهریه شود، یک اقدامات عملی دیگر و خشونت آمیزی را روی دست بگیرد، به نظر میرسه که این انتظارات کمی بعید هست. ولی عرض کردم که در شرایط فعلی تنها اقدامی که سازمان شورای امنیت میتواند بکند این هست که معضلات رو گشزد بکنه و راه های اون را هم برای طالبان یادآوری
بکند. اما این که در واقع شرایط به کدام سمت و سو خواهد رفت و در آینده شورای امنیت چی اقدامات را روی دست گرفت، باز او را آینده پاسخ خواهد. ولی فکر نمی‌کنید که تاکنون به توصیه‌های اخلاقی سازمان ملل هیچ گونه توجه صورت نگرفته و بعد از این هم نخواهد گرفت؟ ببینین، تاکنون به توصیه های شورای امنیت و سازمان ملل توجه نشده، ولی افزون بر اون به صورت واقعی امارات و کسانی که در کابل در دست دارد و خامت اوضاع را به عینی میبیند، شرایط را به خوبی میبیند. همین الان گزارش های ما داریم که مردم طبقه فرودست در موارد حتی به فرزند فروشی روی میاره، مردم اسباب و اساسی خانه خود را میفروشد تا یک لقمه نان تهیه بکنند و بعضی ها خطر مهاجرت را در پیش میگیره. مرزهای ایران میبینیم، در بلاروس ما میدانیم، در جاهای دیگه. بنابراین به نظر میرسه که خود امارت هم در نهایت به این نتیجه خواهد رسید که نمیتواند در دنیای کنونی تمام درها را بر روی جامعه جهانی ببنده و به توصیه های اونها عمل نکنه و تنها به سلیقه خودش عمل بکنه. برای اینکه واقعیت های عینی جامعه جهانی این اجازه این عمل را به طالبان نمیدهد. خب همین الان طالبان اصرار میکند که پولهای بلوکه شده ما را آزاد بکنین، ما را به رسمیت بشناسین و از ایالات متحده میخواهد که سفارتخانه خودش را در کابل دوباره بازگشایی بکند و از همینطور متحدین غربی ایالات متحده هم میخواهد که باید به کابل برگردد. خب اونها میگوید خب بسیار خوب، شما که چنین تقاضایی دارید، ما هم یک سری شرط و شروط داریم، پس اون شما اون شروط را برآورده بسازید، اونگاه در واقع با هم سخن میگوید. تشکر آقای ساجدی، ممنون هستم. برمیگردم حکیمی صاحب، نقش سازمان ملل برای نجات افغانستان و مردمان افغانستان در حوزه فقر و تروریسم چقدر است؟ بر فعلا این دو مورد بسیار مهم است، هرچند ما از موضوع مشروعیت سیاسی گذشتیم، فعلا کلانترین نگرانی مردم فقر است و تروریسم. ببینین، خدمت عرض شوه که آقای سجادی اشاره داشت که جامعه جهانی در افغانستان اشتباهی مرتکب نشده و ما نباید برفی بام خود را بر بام دیگرا بندازیم. یعنی مشکلی که ما داریم نباید دیگرا را مقصر مشکل خود بدانیم. بدون شک اونا مایده دیگه اشاره کردن و گفتن که حتی کسی هم حاضر نشد با جاده ها بریزه و دادخواهی بکنه. دقیق. ما میخوایم یک چیز دیگه بگویم. ببینین، ما اگر تاریخ افغانستان را یک بار مطالعه کنیم، اکثر تقریبا 90% مشکلات و بحران هایی که در افغانستان و جنگ هایی که داشته اینا بود خارجی داشته، نه بود داخلی. بیشتر ما قربانی رقابت کشورهای منطقه‌ای و کشورهای قدرتمند جهانی بودیم که حالا بیشتر وضعیتی که در افغانستان جریان داره در حقیقت ادامه امور رقابت های کشورهای قدرتمند جهان در افغانستان هستند. یک. دو، مگر آمریکایی‌ها نامد در افغانستان حکومت وحدت ملی را تشکیل نداد، دخالت در انتخابات افغانستان نکرد، چقدر حکومت وحدت ملی به نفع ملت افغانستان بوده؟ سوال اصلی دیگه که میخوایم داشته باشیم اینه که وقتی سیگار یک از معتبرترین نهاد بین المللی افغانستان رو میگه که اینمی کشور افغانستان سومین فاسدترین کشور جهان هست در بین 200 تا یا 190 چند تا کشور، پس جامعه جهانی چگونه پول را به دست دزد میدهند؟ چرا کمک کردن یک کشوری که سومین فاسدترین کشور جهانه؟ چرا کمک میکنه؟ وقتی که کمک میکنه، مگر اینا مقصر نبودن؟ کی مقصر بودن؟ مگر نمیدانستن؟ خودش اعلان میکنه و خودش دوباره سرزمی بحث میکنه. ببینین، بحثی که در سیاست وجود داره در بحث رهبری است که چقدر رهبرها، کسایی که در رأس نظام سیاسی قرار داره، اینا سرنوشت مشترک با مردم داشته باشه. بسیار مهم. ما در بحث در سیاست مهم این است که کی است، مهم است که آیا رهبرا با جامعه، با شهروندان خود با سرنوشت مشترک دارن، با سرنوشت مشترک با اینا تعریف کردن سرنوشتشان یا نه.
جامعه جهانی امروز اگر تمام کسانی که در از افغانستان اینا را فرار دادن و بردن از وزیرا گرفته تا تمام کسایی که در رأس نهادهای اقتصادی، در رأس نهادهای نظامی، در رأس نهادهای فرهنگی در افغانستان بودن، کلا اینا را فرار دادن بردن، اگر امروز می بود چرا اینا به محکمه کشانده نمی شد؟ مگر کی از این وضعیت؟ اگر من باشم بفهمم که در افغانستان اگر خیانت کنم یک کشوری من از افغانستان می کشه فردا، به دادگاه کشیده نمیشم، خیانت نخواهیم کرد؟ در هیچ جای جهان همچ یک وضعیت پیش آمده که یک کشوری که بارهای بار تمام کسایی که در رأس خود کشور میگه سومین کشور فاسد جهان، بازم پول رام کمک میکنه، بعدها که وقتی از قدرت نظام از هم فرو میپاشد توسط نبود یک مدیریت سالم و نبود یک تعهد اخلاقی، تعهد سیاسی با مردم و شهروندان، تمام اینا رو از افغانستان خارج میکنه که ما بادا محاکمه شوه. پس کی مقصر است در این کشور؟ آیا اشرف غنی؟ ما میخواییم بگوییم آیا مگر آقای بارها خود طالبات اظهار کردن؟ مگر شما مصاحبه آقای مجاهد هم ندیدین؟ آقای مجاهد مگر نگفت که ما نمیخواستیم وضعیت چنین چیز در افغانستان پیش بیای و این وضعیت کنونی را به نفع طالبان حتی نبوده؟ یعنی میخواست بگویه که ما قرار بود قدرت به صورت مسالمت آمیز انتقال پیدا کنه. اگر اشرف غنی در افغانستان می بود و نمی رفت، حداقل می شیش تا ای که وضعیت در قدرت به صورت مسالمت آمیز انتقال پیدا کنه، باز هم ما شاهد وضعیت کنونی بودیم؟ چرا جامعه جهانی امروز یخن فاسدترین انسان جهان را نمی گیره؟ چرا جامعه جهانی امروز یخن یک رئیس جمهوری که تمام نظامش غرق در فساد بود نمیگیره، اینا رو به محکمه نمیکشه؟ درست. پس شما میگیم که چرا نقش سازمان ملل و جهان بر نجات نه بر تباهی افغانستان بیشتر بوده؟ ما نمیگیم که بیشتر نقش بوده، ولی شریک جرم در افغانستان هست. اینا اشتباهات مرتکب شدن، امروز نتیجه همو اشتباهات رو یقینا. مگر شما صحبت های آنگلا مرکل رو نشنیدین؟ نگفتن که برآمدن ما از افغانستان چگونه بود؟ صحبت های آقای ترامپ با فاکس نیوز شما مگر نشنیدین؟ اونا گفتن شکست است. مگر صحبت هایی که در کنگره آمریکا با شما نشنیدین؟ کدام کشور در جهان و صاحب نظر آمدن گفتن که ما در افغانستان، جامعه جهانی در افغانستان خوبترین کار را انجام داد و هیچ گونه مسئولیت هم نداره؟ بین یک کشور را برای ما بگوین. درست. اما نقش شما چین اونچه که شما گفتین راجع به نقش سازمان ملل در بخش فقر و تروریسم، شکی وجود نداره که سازمان ملل به عنوان یک از تأثیرگذارترین سازمان در جهان هستی، شکی وجود نداره. در صورتی که تصمیم گرفته شده میتواند در شرایط کنونی در بخش فقر زدایی و کمک های حقوق بشری نقش بسیار عمده ای داشته باشه، میتواند کشورها را ترغیب کنه به اینکه در افغانستان حداقل به دور از وضعیت سیاسی و نظامی که در افغانستان هست به انسان های افغانستان و کمک های حقوق بشری در افغانستان داشته باشه. این نقش را سازمان ملل متحد میتونه. و در بخش تروریسم، البته در بخش تروریسم حتی در آنچه که سازمان ملل و کسایی که در شورای امنیت سازمان ملل و با اونایی که مثلا در کشورهای منطقه تعریفی که از تروریسم دارند، تا هنوز تعریف واحد ارائه نشده. به او خاطر هم است که ما در تا زمانی که تعریف واحد از تروریسم که تمام کشورهای منطقه‌ای که در افغانستان با سرنوشت افغانستان حداقل یک بخش از سرنوشت مشترک داره ارائه نشه، در بخش تروریسم و مبارزه با تروریسم ما فکر نمی کنم که موفقیت اونچنانی به دست بیاره. مثلا شما میبینین در خاورمیانه داعش یکی از نهادهای تروریستی هست، ولی در افغانستان اونچنان سرش سازمان ملل یا آمریکا تمرکز نمیکنه. فقط حتی میدونن که تا شش ماه میتونه آمریکا رو هدف قرار بده. میدونن که هدف قرار بده. حتی ادعاهای از سوی امارت اسلامی، مقامات امارت اسلامی وجود داشت، شما حتما به یاد دارین که میگفتن داعش در افغانستان از سوی آمریکا حمایت میشه. بارها اینا ادعا کردن که وقت در میدان نبرد ما اینا رو در تنگنا قرار میدادیم، هواپیمای هلیکوپترهای آمریکایی اینا رو نجات میداد از معرکه. پس به این اساس است که ما چون تعریف واحد و مشترک از تروریسم نداریم، تعریفی که آمریکایی‌ها از تروریسم کردن و تعریفی که کشورهای منطقه و افغانستان از تروریسم دارن متفاوتن، حتی اهدافشان متفاوته. به او خاطر فکر نمی کنم که در این قسمت مبارزه با تروریسم خیلی بتونه در افغانستان و در منطقه موثر باشه. اما در قسمت فقر زدایی هیچ جای شک و تردیدی وجود نداره که تاثیرگذاره و میتونه تاثیر بسازه. تشکر.
میکنم. میشه دیگه آقای ساجدی را میداشته باشیم در رابطه با صحبت های شما. ساجدی صاحب، آقای حکیمی موارد بسیار مهم را اشاره کرد در رابطه با صحبت های شما. اونا گفتن که جنگ افغانستان عوامل بیرونی داشته نه درونی، و همچنان گفتن که اونا سیگار هم مثال دادن، اونا گفتن که خودشان به زبان بی زبانی میگفتن که افغانستان سومین کشور فاسد دنیاست، پس چرا به افغانستان کمک میکرد؟ موارد های اشاره کرد. در این بارم اگر میشه دیدگاه شما را داشته باشیم، و در رابطه با این که شما چه فکر میکنید در مورد نقش سازمان ملل برای نجات افغانستان؟ ببینید، دو نکته را میخوام عرض بکنم. نخست اینکه ایشون فرمودن دوست ما که 90% از جنگ ها عامل خارجی داشته، تردیدی وجود نداره که بخشی از جنگ افغانستان عوامل خارجی داره، اما یادمان باشه که ما باید با یک پرسش بنیادین خود را روبرو بسازیم. چرا همواره خارجی ها در افغانستان مداخله میکنه و اینجا جنگ را در واقع آغاز میکنه؟ چرا؟ بستر اون کجا چی هست؟ بسترش این است که ما افغان ها همدیگر را قبول نداریم و یک تعریف مشخصی از منافع ملی نداریم و به آسانی به استخدام این کشور و اون کشور در می آییم. هر کس، هر در واقع دسته و ایلیت و هر در واقع قشر و هر زبان برای خودش یک تعریف خاصی از منافع ملی دارد. این یک. پس بنابراین این افغان ها هستند که زمینه ورود و دخالت بیگانگان را فراهم میکنه و در واقع باعث بی‌ثباتی میشه. یک، افزون بر اون هیچ جای شکی نیست که بارها با بارها نهادهای بین المللی و نهادهایی که مربوط به جامعه جهانی میشوند در مورد فساد، وجود فساد گسترده هشدار دادن. یعنی در واقع اونها بارها گفته شد که خطر فساد به مراتب از خطر در واقع گروه‌های مسلح است. اما پرسش بنیادین این است که اساساً در کجا آمده وظایف جامعه جهانی یا وظیفه سازمان ملل یا وظیفه شورای امنیت یا وظیفه مجمع جهانی سازمان ملل مبارزه با فساد در یک کشور برشمرده شده؟ اگر فساد با فساد مبارزه می شود، این را باید مردم یک کشور مبارزه بکنه. جامعه دانشگاهی، جامعه مدنی باید با فساد مبارزه بکنه. ولی به قول آقای حکیم، قانون مؤثر آنچه که اعلان می شد یک کشور فاسد دوباره برش پول می داد، فکر می کنید رای حل است؟ درست وظیفه خود افغان هاست که باید با فساد مبارزه کنه. خب این در واقع ما را به یک نتیجه بدتر میرسد. یعنی میگه چون در واقع در افغانستان فساد هست، یک دولت فاسد هست، در نتیجه شما کمک نکنین، پس باید چی؟ مردم از گرسنگی بمیرن. یا در شرایط فعلی که ما یک حکومتی داریم که تا الان شروط جامعه جهانی رو نپذیرفته، پس آیا منطقی هست که جامعه جهانی کمک های انسان دوستانه خودش را متوقف بکنه بر پذیرش شرایط جامعه جهانی؟ نه، کمک های انسان دوستانه باید ادامه پیدا بکنه، کمک به در واقع به یک کشور باید ادامه پیدا بکنه. این یک سخن است. اما مبارزه با فساد، مبارزه با راندخاری، مبارزه با در واقع فقدان حاکمیت قانون چیزی دیگه است. پس جامعه جهانی، ما باید از جامعه جهانی متشکر باشیم، ممنون باشیم که اقدامات بسیار سازنده‌ای را در پیش گرفته بود، ما را کمک کرد تا ما از یک فرصتی که به وجود آمد، از اون فرصت طلایی استفاده بهینه را می‌کردیم. ولی چون ما ظرفیت نداشتیم به همین خاطر به آسانی این فرصت را از دست دادیم. جامعه جهانی نمیتواند در واقع به یک زعیم، به یک رهبر ملی، به او در واقع نیت خوانی بکنه که آیا این نیت فرار را بر سر دارد یا ندارد، که اگر بر سر دارد من باید از فرار او جلوگیری بکنم. پس درست، این که آقای اشرف غنی فرار کرده و وضعیت و این کشور را به این وضعیت رها کرده که حتی سخنگوی طالبان هم میگوید که نباید این کار را میکرد، این برمیگرده به این که سیاستمداران ما چقدر غیر مسئولانه عمل میکنند. این سیاستمداران را سجاده صاحب، درست به قول مردم، حالا آمریکایی‌ها بودن که یک دیوانه را آوردن سر قدرت شاندن.
ببینین آمریکایی‌ها در واقع خدمت شما عرض کنم که ممکن است در این زمینه کوتاهی‌های کرده باشد، اما ما چقدر آمدیم به صورت پررنگ وقتی که در انتخابات تقلب شد آمدن مردم به خیابان ها آمدن نه وقتی دادخواهی کردن با گلوله و دادخواهی به صورت محدود وقتی که رهبر اونها رهبری در واقع جناح مقابل مبادرت به موافقت نامه کردن و گفتن ما توافق میکنیم مردم کنار رفتن. مردم باید میگفتن این سرنوشت ماست، سرنوشت ما را هیچ کس حق در واقع مبادله و حق ندارد که در مورد او توافق بکند. حق ما یا اراده ما و تعیین سرنوشت ما قابل خرید و فروش نیست. پس این که مردم میآید به آسانی از حقشان از حق سرنوشتشان در واقع کوتاهی میکنند و دست میکشند، این را باید به حساب مردم گذاشت و کمتر سراغ کشورهای تقصیر جلوه دادن کشورهای خارجی رفت. تا ما نیاییم مسئول در قبال سازندگی، در قبال همپذیری، در قبال حقوق همدیگر در واقع مسئولیت نپذیریم و همه برف‌ها را به بام جهانی به بام جامعه جهانی یا این کشور و اون کشور بندازیم، عملاً ما به جایی نمی‌رسیم. ما باید به صورت مسئولانه نقاط ضعف و نقاط در واقع خالیگاه‌ها را شناسایی بکنیم و برای اونها راه حل و درمان تجویز بکنیم. ما نمیتوانیم همیشه از جامعه جهانی گله بکنیم که به جای ما حکومت بکنه، به جای ما سیاست بکنه، به جای ما عدالت بیاره، به جای ما با مبارزه با فساد بپردازه. ببینید شما الان خیابان‌های ما رو در نظر بگیرید. یک مثال ساده میزنم، خیابان‌های ما در مقایسه با کشورهای همسایه چقدر نامرتب است. ما چرا این خیابان‌ها را نمیتونیم تمیز بکنیم؟ ترافیک ما را در نظر بگیریم. آیا جامعه جهانی برای ما باید بیاید ترافیک ما را سر و سامان بده؟ آیا باید خیابان‌های ما را مرتب بکنه؟ اینی که ما حتی خیابان یا ترافیک خود را نمیتوانیم سر و سامان بدهیم برمیگردد به ذهنیت در واقع بیمار انسان افغانی. پس به این باید توجه بکنیم. سیاست عین چیز است. پس این که ما در زمینه سیاست موفق نبودیم، هر از چندگاهی ما نظام ما فرو پاشیده میشه و کشورهای مداخلگر مداخله میکنه و هر کدام ما را به استخدام میگیره و ما نمیتوانیم از منافع ملی یک تعریف واحد داشته باشیم. این تنها و تنها مقصرش خود ما هستیم و دیگران مقصر. حالا در شرایط اینچنینی نقش سازمان ملل برای نجات افغانستان را مگر دیدگاهتان را بگوین، ولی پیش از یک وقت میگیریم دوباره برمیگردیم. ادامه برنامه تحول پس از میان برنامه کوتاه. با ادامه برنامه باز هم خوش آمدید. سجاده صاحب، ادامه حرفایتان و میخواستم بپرسم که نقش سازمان ملل، حالا که ما در یک وضعیت بسیار بد قرار داریم از لحاظ سیاسی و نظامی، من سوال که پیشتر از آقای حکیمی هم پرسیدم که نقش سازمان ملل برای نجات افغانستان به ویژه از فقر و تروریسم چیست؟ چقدر است؟ ببینیم یک سری اقدامات انسان دوستانه هست، اقدامات خیریه هست که در این زمینه نخست باید در واقع در این زمینه سازمان‌های بین‌المللی، سازمان‌های خیریه جدای از مسائل سیاسی مبادرت به این کار بکنه تا اندکی از فقر و رنج و مرارت افغان‌های در معرض خطر را کاهش بده. این یک. افزون بر او در بعد کلان در بعد سیاسی سازمان ملل و مخصوصا شورای امنیت با توجه به رسالتی که داره، با توجه به وظایفی که داره، میتواند نقش مؤثری داشته باشد. بنابراین اونها به صورت واضح و با منطق روشن باید دیدگاه های خودش را و دیدگاه های جامعه جهانی را از امارت بیان بکنه و خطری گرسنگی، قحطی، فقر، کوچ و مهاجرت افغان‌ها را بیان بکنه و این که اگر طالبان شروط جامعه جهانی را نپذیره میتواند هم برای افغانستان مصیبت بار باشه، هم برای منطقه مصیبت بار باشه و هم برای امارت مصیبت بار باشه. ببینین حکومت کردن بر مردم گرسنه و گرسنه نگه داشتن مردم هنر نیست.
ما سیاست یک علم است، یک علم تجربه شده است و کشورهای مختلف و انسانهای مختلف و مردمان مختلف در سراسر دنیا این علم را تجربه کرده. بنابراین ما نباید انسان افغانی را به عنوان یک در واقع موجود آزمایشگاهی فرض بکنیم و نسخه های مندرآوردی و عقیم را بخواهیم بر سر این انسان نگونبخت آزمایش بکنیم. پس باید برگردیم به مردم، باید مردم را در تعیین سرنوشتشان دخالت بدیم و به اونها حق بدهیم که در مورد حکومت، در مورد زعامت، در مورد رهبری، در مورد دولت، در مورد حاکمیت اعمال اراده بکنه و اعمال حق بکنه. تا ما مردم را معیار قرار ندهیم و به حقوق مردم باز نگردیم و مردم را معیار قرار ندهیم، ما از این مصیبت رهایی نخواهیم یافت. بسیار خوب، یعنی که اقدامات سازنده یا استفاده از قوای قهریه سوی شورای امنیت سازمان ملل گزینه آخر است، نه اول و دوم. بله، این یک موضوع دیگر است که باید درش این شرایط نمیشه به اون پرداخت. فعلا تنها اقداماتی که ما باید روی دست بگیریم، یعنی حکومتی که در واقع مستقر هست، مردم، الیت و جامعه جهانی باید با روش های مسالمت آمیز سعی بکنیم مطالبات مردم برآورده شود و از رنج و مرارت مردم کاسته شود و او گزینه توسل به قوه قهریه یک مسائل بعدی هست که به اونا جای خودش داره که به اونا پرداخته شد. تشکر سجاد صاحب. برمیگردم و سوال آخری را از شما خواد پرسیدم. حکیمی صاحب، حالا دیدگاه شما را می داشته باشیم، این افغان ها بوده که در را روی کشورهای مداخلگر باز کرده و این افغان ها بوده که زمینه را مساعد کرده تا مداخله صورت بگیره. در این قسمت درست است، ما با این بخشی از صحبت های آقای سجادی موافقیم. بله، تا زمانی که در افغانستان زمینه برای مداخله وجود داشته باشه کشورها مداخله میکنه، ایش جای شک نیست، ما نمیتونیم روی زیب تردید داشته باشیم. اما بیاییم ببینیم که چرا چنین زمینه های ایجاد میشه، چیزی باعث میشه که همچون زمینه هایی در افغانستان ایجاد شود. ما چند تا بیشتر صحبت میکنم، چند تا نکات اشاره میکنم. یکی که آقای سجادی گفت که سازمان ملل یا جامعه جهانی در کمک ها، سازمان ملل به خصوص در افغانستان در کمک هایی که به دولت فاسد افغانستان کرده نقش نداشته. شما بیشتر میفهمین 80% کمک هایی که به افغانستان صورت گرفته با هماهنگی سازمان ملل بوده که هیچ قابل تردید و انکاری هم نیست. 80% کمک ها با هماهنگی سازمان ملل بوده. مگر کمک به یک نظام فاسد و یک دوست با هماهنگی سازمان ملل متحد خودش جرم نیست؟ آقای سجادی اشاره میکنه، میگه که ببینین، مگر نمیتونست سازمان ملل و جامعه جهانی مشروط میکرد کمک های خود به محو فساد در افغانستان؟ مگر این کار خیلی مشکل بود؟ اما قسمی که امروز فشار آورده سر امارت اسلامی که تا زمانی یک حکومت همشمول تشکیل نشه، گرچه ما سر حکومت همشمول بحث داریم، در حکومت همشمول فقط در جهان سوم مسائل حکومت همشمول است، منتها در جهان اول و دیگر کشورها همشمول مطرح نیست. بیشتر شرط برای نظام ها کارایی و کارآمدی نظام های سیاسی است دیگر. این مطرح نیست که حکومت همشمول باشه. خیلی در کشورها ما مثال زده میتونیم که حکومت همشمول وجود نداره و هیچ فریاد هم بلند نمیشه، فقط از نظام سیاسی مردم تخصص کارایی، یک کلمه، کارایی و کارآمدی به بیان دیگر رفع نیازمندی های ملت و مردم و شهروندان است. یک مثلا، مگر نمیتونست که مشروط کنه؟ برای طالبان میتونه مشروط کنه، ولی برای ملت، برای نظام فاسد اشرف غنی نمیتونست مشروط کنه؟ کمک به دزد، کسی تو میفهمی که اینمی آدم دزد از خانه های مردم را دزدیده، اموال مردم را، حق ملت را دزدیده، باز به می کمک کنی؟ واقعا از نگاه اخلاقی، از نگاه حقوقی، از کدام منطق ما میتونیم از همچه یک تصمیم و عمل کرد بتونیم دفاع کنیم؟ یک ایشان آقای سجادی صحبت میکنه، درست، جامعه جهانی نمیتونه که افراد رو بگویه که آقای اشرف غنی تو فرار نکو یا جلوی فرارش بگیره. جامعه جهانی میتونه یک نفر را به خاطر متهم بودن به تروریسم یا تروریستی 10 میلیارد دلار سرش جایزه بانه؟
ولی یک کسی که 30 میلیون افغان انسان افغانی را با سرنوشت کنونی دوچار کردن نمیتونه جلوی فسادی رو بگیره و نمیتونه بعدا سر کی جایزه گذاشته آقای حکیمی بله؟ تازه من متوجه میشم سر کی جایزه گذاشته سازمان ملل شورای امنیت سازمان ملل و آمریکایی‌ها مگر نکردن خیلی کسا نیستن جایزه ندارن منظورتان خیلی کسا هستن وزیر داخلی امارات اسلامی مگر در نظامی که نظامی ببینید نظامی که سومین نظام فاسد در جهان است این را به رسمیت میشناسه انتخاباتش انتخابات قانونی اعلام میکنه ولی نظام امارات اسلامی را میگه که به رسمیت نباید شناخته شوه کی مقصر است برخورد دوگانه جامعه جهانی و کشورهای قدرتمند نسبت به افغانستان میخوایم به سوال شما بیاییم که چرا برخورد دوگانه اینا نسبت به وضعیت در افغانستان و نسبت به مردم افغانستان و کشورهای همسایه و منطقه در افغانستان باعث شده که زمینه مداخله کشورهای قدرتمند را در این کشور فراهم کنه این کار باعث شده چرا مثلا شما ببینین امروز فشاری که جامعه جهانی بالای ایران آورده نمیتونسته فشار را برای افغانستان و نظام او زمان افغانستان بیاره نمیتونسته تحریم بکنه نمیتونست اشرف غنی امروز 160 میلیون دلار را میگه گفته میشه البته ما نمیفهم گفته میشه که رسانه ها اکثرا در این گزارش دادن با خود برده یک روز همی جامعه جهانی و شورای امنیت نامد که همی حق ملت غریب با مظلوم افغانستان و این کمک های جامعه جهانی کجا کردین را چرا بردین ما نبا درست است ما نمیگیم که ما مسئولیت را 100% به گردن جامعه جهانی بندازیم ما خود مسئول هستیم منتها او بخش از مسئولیت هایی که برمیگرده به جامعه امروز سازمان ملل متحد امروز آمریکا در رأس نظام های سیاسی در جهان مسئولیت تأمین امنیت و برقراری عدالت را مگر خودش داد نمیزنه نداره روزی که آمریکا در افغانستان آمد کل مردم افغانستان نگفتن که هیچ مشروعیت سوال کردن که مشروعیت داره حضورش در افغانستان یا نه اما امروز به خاطر که یک تعداد دوستای ما با زمینه را برای زمین دوستا آمریکایی‌ها و کشورهای جامعه جهانی فراهم کردن تا بتونه اینا را از به محاکمه کشانده شدنش از فساد سیاسی و فساد مختلفی که در کشور کرده اینا رو خارج کردن امروز ما بیاییم از جامعه جهانی به خاطر که قاتلین ملت را از کشور بردن ما بیاییم حمایت کنیم هیچ گونه اخلاق هیچ گونه حتی حقوق بشری همچون چیز رو نمیتونه که برای ما ارائه کنه بدون شک بعد از فرار آقای غنی از کابل هم نشست شورای امنیت سازمان ملل برگزار شد ولی تنها و توصیه های اخلاقی متوسل بود و اونا از امارات اسلامی خواستن که حقوق بشر، حقوق زنان توجه داشته باشه و آزادی های فردی را از اونا نگیرن ولی حالا که سه ماه گذشته، بیشتر از سه ماه گذشته ما میبینیم که چالش ها تازه خلق میشه بحث تروریسم مطرح میشه، بحث گسترش فقر مطرح میشه اگر مشخص هرچند که آقای سجادی و شما مشورات داشتین که این نشست ها تنها میتونه یک توصیه باشه و بحث اخلاقی ولی فکر نمیکنید که مواردی هم باشه که در نشست فیصله خواهد شد ما فکر نمیکنم که اگر مواردی هم بتونه فیصله کنه بیشتر امو فیصله هایی است که بارها در نشست های مختلف در کشورهای همسایه افغانستان صورت گرفته تکرار شده بیشتر همو مسائل تکرار خواهد شد یعنی بیشتر تاکید بر حقوق بشر در افغانستان کرد بیشتر تاکید بر همو حکومت همشمول در افغانستان خواهد شد بیشتر تاکید بر حقوق زنا در افغانستان خواهد شد این مسائل بیشتره بس. اما مهم این نیست که ما بگوییم که چه فیصله های صورت میگیره او قسمی که آقای سجاده اشاره کرد بیشتر یه که چه این فیصله ها و این نشست ها تا چه اندازه میتونه بر وضعیت مردم مظلوم و ستم دیده افغانستان میتونه تاثیرگذار باشه میتونه زندگی مردم را تغییر بده از وضعیت کنونی یا حتی در نگرش امارت اسلامی در دیدگاه امارت اسلامی نسبت به نظام سیاسی و چگونگی نظام سیاسی تغییر ایجاد کنه مهم این مسئله است بسیار خب حالا اگر ما خوشبین باشیم سه مورد مهم که مفید است برای مردم و شما میدونین چی است؟ یکی از مواردی که جلسه ای که میتونه مفید باشه برای مردم افغانستان و ایست که هم مردم افغانستان و هم کشورهای منطقه و هم امارت اسلامی
به این نظر میرسه که مجبور شدن که یک حکومت همشمول را ایجاد بکنن؟ به این باور میرسه که ایجاد حکومت همشمول یک از شرایط جامعه جهانی و کشورهای منطقه هست. حقوق بشر، رعایت حقوق بشر، تعریف حقوق بشری که امروز غرب داره البته او هم یکی از خواسته های تمام کشورها هست و مبارزه با تروریسم و تهدیداتی که گفته میشه ممکن از افغانستان متوجه برخی کشورهای همسایه و فرامنطقه شوه، اینا هم یکی از موارد خواهد بود که حداقل اگر هیچ کاری نشود یک دغدغه برای نظام امارت اسلامی ایجاد خواهد شد تا بتونه بیشتر روی این موضوع فکر کنه و بیشتر رویش در فرصت‌ها تصمیم بگیره. بسیار تشکر حکیمی صاحب. سجادی صاحب، حالا سه مورد که متوجه امارت اسلامی خواهد شد در این نشست کدام هاست و سه مورد که متوجه مردم افغانستان خواهد بود کدام هاست؟ اگر میشه جداگانه بگه. ببینید اون چه که متوجه امارت هست، امارت عرض کردم که جامعه افغانستان یک جامعه متکثر هست، باید این کثرت‌گرایی رو به رسمیت بشناسه و عملا به تشکیل یک حکومت همشمول مبادرت ورزه. کثرت‌گرایی زبانی داریم، کثرت‌گرایی مذهبی داریم، کثرت‌گرایی جنسیتی داریم، کثرت‌گرایی قومی داریم، بنابراین باید حکومتی که تشکیل میشه از همه این کثرت‌گرایی‌ها نمایندگی بکنه. افزون بر اون حکومت امارت باید رفتارش، کردارش به گونه‌ای باشد که ترس و وحشت ایجاد نکنه و احیانا اگر ترس و وحشت ایجاد شده این را باید از بین ببرد و به مردم یک اطمینان خاطر بدهد که افغانستان خانه مشترک نیست و احیانا اگر گروه ها نیروهای خودسر می آید، اعدام های صحرایی می کند، اعدام های خودسر انجام می آید، باید با اونها مقابله بکنند. در زمینه این دو در رابطه با جامعه جهانی هم باید حکومت امارت بپذیرد که ما یک کره شمالی داریم که درها را برای جامعه جهانی بسته و الان رهبر اونها میگن باید در مورد یک دانه برنج هم باید ما صرفه‌جویی بکنیم. پس جامعه دنیای کنونی یک دنیای در واقع به هم پیوسته است و امارت نمیتواند درها را بر روی جامعه جهانی ببندد، مبادرت به در واقع اعمال سلیقه خودش بکند و از طرف دیگه انتظار داشته باشه که جامعه جهانی افغانستان رو کمک بکنه. پس این ما اگر میخوایم در سطح جهان در واقع به عنوان یک عضو سازنده باشیم باید یک تعامل سازنده با جامعه جهانی داشته باشیم. و ایران آقای متقی در سفر به پاکستان بیان کرده که با جهان به گونه مسالمت‌آمیز کار میکنه و حتی خواستهای جهان را در قسمت تشکیل حکومت فراگیر در افغانستان میپذیره ولی با زور تن نمیده. بسیار کوتاه، پس ما نزدیک میشیم به تشکیل حکومت فراگیر و مشمول. ببینید من این است که مبادا تشکیل حکومت همشمول رعایت حقوق بشر، رعایت حقوق اقلیت ها و رعایت آزادی بیان مباحث ذهنی نیست، باید اقدامات عملی روی دست گرفته شود تا مردم و جامعه جهانی عملا اون را مشاهده بکنه با چشم سر به صورت عینی. ممنون است. ممنون آقای سجادی، آقای حکیمی یکاش، آقای سمنگانی معاون سخنگوی امارات اسلامی هم حضور می داشتن ولی اونها حضور پیدا نکردن و ممنون هستم از دو مهمان بزرگواران. وقت بخیر، خدا نگهدارتون.